بر الوالدین افضل من الصلاة والصوم والحج والعمره والجهاد فی سبیل الله. پیغمبر خدا را حدیثش میگوید خدمت کردن در حق پدر و در حق مادر چی مکافات دارد؟ رسول الله گفتند خدمت کردن در حق پدر و مادر این بهتر است از ثواب نماز. نماز اینقدر ثواب بی نهایت ثواب دارد که دیگر عدد او را ما و شما حساب کردن نمیتونیم. از ثواب نماز دیده احترام پدر و مادر چی هست؟ بالا هست. بر الوالدین افضل من الصلاة والصوم والحج والعمره والجهاد